बड़ी चाल सीधी है रूठे दिनों की, पलट कर कभी फिर वो मुड़ते नहीं हैं। मोहब्बत की डोरी वफाओं के धागे अगर टूट जाए तो जुड़ते नहीं हैं। داری میری؟ نه، در رو باز کردم. دلم شور میزد. میدونی همه فکر میکردن وقتی ببینمت دیگه ولت نمیکنم و نمیرم، ولی خودم فکر نمیکردم. اما الان انگار همینه. داره باد میاد، سرده، دلم میخواد زندگی کنم. اون روز همینجا وایساده بودم مهوش. ولی تو حتی برنگشتی نگام کنی. آره دیگه، همینجا وایساده بودم. اونم که فکر میکرد تاجر خیلی بزرگیه. بهش گفتم بیاد همینجا وایسه. میخواست به خاطر طلاق زنم بهم 50 میلیون پول بده. میدونی مهوش، یکی بهم گفت اگه مرد همچین گناهی بکنه بیشتر زنا میبخشنشون. خب تو چرا اونو نمیبخشی؟ بخشیدم. من گفتم منم بخشیدمش، ولی اونم منو ببخشه، دست از سرم برداره. ولی تو دست از سرم بر نداشتی مهوش. میدونی من میگم که بهم خیانت شد. تو خیانت کردی دیگه، خیانت دیگه ادامش نده. اگه به تو هم خیانت شده دیگه نمیخواد برگردی و وفادار نگاه کنی. اون وقت چی کار کنی؟ میدونی هنوز نتونستم انتخاب کنم که قتل جرم بزرگتریه یا خیانت. قتل که فقط جون تو ازت میگیره، ولی خیانت قتل رو تو خودش داره، اما جون تو نمیگیره. نه مهوش، لطفا نه، نزدیکم نیا. بهم دستم نزن، خواهش میکنم.
لطفا. امروز فهمیدم که لمس کردنم یه حقی که هدیه داده شده به آدم. وقتی این حقو داری که لیاقتشو داشته باشی. حالا یه ذره فکر کن. لیاقتشو داری؟ نه دیگه، گوش کن. دیگه نه محوش، نه. اگه من مردمم خواهش میکنم سر قبرم بیا. آره خیلی نزدیکم نشو باشه. من از خیانتکارا فاصله گرفتم محوش. همون کاریو باهات میکنم که تو با عشق کردی. یه جوری میرم که دیگه نبینمت. از نزدیک که هیچی. خوابتم دیگه نمیبینم. دو ساعتی شده اومدم اینجا. قرار بود 2 ساعت بعد روحام بیاد محوش. لطفاً اگه اومد خودت مراقبش باش. نذار بیشتر از این دلش بشکنه. بهم دست نزن. دست نزن بهم محوش. لطفاً دست نزن. कहाँ जोड़ पाएंगे हम धड़कनों को कि दिल की तरह हम भी टूटे हुए हैं. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.